مدرجات میکنم. خب آقا یکم بر ما شما هم صحبت بکنید از طفولیت خودتون، نه اینکه چطور شد به کار شعر و ادبیات کشید. نخستین بار که نام آقای یمین شریف رو دیدم و شنیدم در کتاب درسی بود. نمیدونم سال چندم دبستان بود. دیدم پای یکی از شعرها نوشته عباس یمینی شریف. بعد از اون گمان میکردیم هر کس شعر میگه همون عباس یمینی شریف است. به دست خود درختی مینشانند، به پایش جوی آبی میکشانند. کمی تخم چمن بر روی خاکش برای یادگاری میکشانند. درختم کم کم آورد برگ و باری. سحرگاه روز 28 آذر ماه 1368 عباس یمینی شریف، شاعر و نویسنده کودکان، در تهران دیده از جهان فروبست. با درگذشت او ادبیات کودکان یکی از برجسته‌ترین خادمان خود را از دست داد. او از پیشگامان ادبیات معاصر کودکان ایران بود و تا آخرین روزهای زندگی خیش عاشقانه به راه خود ادامه داد. سال 1368 برای معالجه به آمریکا آمد و به زودی دریافت که دیگر معالجه‌ای برای بیماریش وجود ندارد. او در پاسخ اصرار بستگان و دوستان به ماندن در آمریکا می گفت: من فرزند آن آب و خاکم، باید در کوهپایه‌های البرز در خاک ری دفن شدم. و چنین نیز شد. شهر ری هست اینجا و مسجد ماشاءالله اینجا هست که جنب خود مسجد بزرگ شهر ری هست. دکتر یمین شریف چندین سال رئیس فرهنگ شهر ری بود. در آخرین شعری که در واپسین روزهای زندگی خود برای حک بر سنگ مزار خیش سرود نوشت، من نغمه سرای کودکانم، شاد است ز مهرشان روانم، عباس یمینی شریفم، گیرید ز کودکان نشانم. تمام این کتاب شعر رو نگاه کنیم، همش از انسانیت، رفاقت، دوستی، محبت، با هم ساختن، دردها رو فراموش کردن، خوشیها رو بیاد آوردن. بینندگان محترم، 28 آذر ماه مصادف است با اولین سالگرد درگذشت مرحوم عباس یمینی شریف، شاعر کودکان.
شعرهای معروف ما بچه های ایرانیم و کتاب یار مهربانم از جمله آثار ایشانه که همواره در خاطره کودکان و نوجوانان عزیز میهنمون باقی میمونه. همکاران ما در گروه فرهنگ و ادب و هنر ویژه برنامه‌ای به همین مناسبت تهیه کردند که به اتفاق نگاه میکنیم. من دوستدار با وفای کودکانم، من از دل و جان دوستداری جاودانم. با مرگ من این مهر در قلبم نمیرد، با مهرشان در این جهان و آن جهانم. این سیمایی که در ذهن من از عباس یمینی شریف هست، سیمای یک عاشقه. اون با تمام وجود خودش، با تمام هستی خودش، مثل یک عاشق که سر از جان ندونه در راه کودکان و نوجوانان کار میکرد و قدم میزد و قلم میزد. اگه یکم به قبل از یمین شریف برگردیم، ما واقعا شعر ویژه کودک نداشتیم. شاعران بزرگ ما گهگاه سرودهی برای بچه های خودشون یا بچه های اطرافیانشون داشتند و شعرهایی میگفتند، اما واقعا همتی برای شعر کودکان وجود نداشته. یمین شریف جز کوشندگانی است که میهن رو بیش از همه برای بچه ها مطرح میکنن. ما گلهای خندانی فرزندان ایران. آباد باشی ایران، آزاد باشی ایران، از ما فرزندان خود شاد باشی ایران. آباد باش ای ایران، آزاد باش ای ایران، از ما فرزندان خود شاد باش ای ایران. امثال آدم‌هایی مثل یمینی شریف که از 1320-25 کم کم درگیر محتوایی یا موضوعی به اسم ادبیات کودکان شدن، در اینه که اینها اصلا نهاد کودکی رو در ایران بردن به طرف رسمیت. یعنی در حقیقت میشه به این آدم‌ها گفت معماران نهاد کودکی در ایران. ما وقتی از ادبیات کودک صحبت می‌کنیم، از یک جریان صحبت می‌کنیم، از تک کتاب صحبت نمی‌کنیم، از جریان تأثیرگذاری که تمام عمر با فرد همراهه و کاملاً توجه دارند به نهاد کودکی و به ارزش نهاد کودکی. و این خیلی خیلی مسئله مهمی است. لازم نیست که فرد پدید آورنده بیان بکنه اینها رو و بگوید که الان نهاد کودکی آغاز شده. لازم هست که در آثارش اون احترام ویژه‌ای که به کودک مستقل از بزرگسال واقعا باید گذاشته بشه دیده بشه. ای ماه آسمانی، امشب شدی کمانی، میآورد به دلها نور تو شاد. عباس یمینی شریف به اعتقاد من، اینو با تمام قلبم میگم، به اعتقاد من از اونایی هست که شعرش و حضورش برای تربیت و موقعیت کودکی حداقل 5-6 نسل از مردم ایران، این آدم حضور داشته در ذهنیت این آدم با شعرش، و هنوز هم که هنوز هست. هنوز هم وقتی کتاب میخوان نمایشگاه کتاب بذارن، اسمش میذارن یار مهربان. حتی نگاه یمینی شریف به تعلیم و تربیت یه نگاه تازه‌ای بود، نگاهی بود که میخواست جهانی باشه. تلاش یمینی شریف برای جهانی کردن شعر کودک هم بسیار قابل توجه هست و در همه حال کودکان رو میخواست که با هم دوست باشن، با هم باشن و میهن خود را دوست بدارن و در تاختن آباد کردن آن بکوشند. ما باید دانا باشیم، هوشیار و بینا باشیم، از بحر حفظ ایران باید توانا باشیم، از بحر حفظ ایران باید توانا باشیم.
یک شاعر ملیگراست، به آیین‌های ملی، سنن و آداب ملی وفاداره. بخش زیادی از شعراش درباره ایرانه. ایران چیزی بود که البته با مطالعه و در دانشسرای عالی شناخت و به شدت تحت تأثیر فرهنگ ایران، تاریخ ایران باستان قرار گرفت، زبان پهلوی رو مطالعه کرد و درباره ایران شعر و سرودهای مختلفی گفت. من به ذرس قاطع میگم که اولین شاعر بچه ها که شعر برای بچه ها گفت، وقت برای بچه ها صرف کرد و در شعرش احتیاجاتی که بچه ها دارن میگنجوند، نه کلمات قلمبه و سلمبه، یمینی شریف بود. پیوندهای آوایی و بادیهای کلامی که یمینی شریف در نوشته های خود و شعرهای خودش به کار برده بسیار چشمگیر و کودکانه است و شاید دریچه ورود به دنیای کودکان و دریچه ورود کودکان به دنیای شعر او همین بادوهای کلامی باشد. تگت میاد دام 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 به پشت بام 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 به پنجره تم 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 سر سر هم هم هم. من در حدود کلاس پنجم ابتدایی علاقمند شدم به شعر گفتن. اون موقع البته بچه بودم، هدف خاصی نداشتم، ولی هم علاقه داشتم به این وزن و شعر گفتن. از شعرهای کتاب تقلید میکردم، یه شعرهایی میساختم. اولی شعری هم که من برای بچه ها گفتم شعری بود راجع به سوسک. سوسک میگه جیر جیر کرده گلو گیر گیر. موسیقی خوب میدادم، موسیقی خوب میدادم، هر جا باشم میخوادم آواز خانه خوشتا بنا بیانه حباب آواز خانه. بعد اون شعر راجب به موش، راجب به گربه، راجب به پرندگان، راجب به گاو، گوسفند، هر چی در طبیعت گیر می آوردم یه شعری براش می ساختم و تشویق فراوانی مثلا فراوانی می شد. خود خود خدا آی بچه ها، این تخم را من کرده ام با آن سفید زرده ام، شد آب و دانها تخم مرغ، شد خورده نانها تخم مرغ. تمام شعرهای پدرم رو مطالعه کردم، دیدم سه موضوع در او هست و این سه موضوع ایران، کودکان و طبیعت. من خیلی علاقه به طبیعت داشتم و از طبیعت همینطور سوژه و موضوع میگرفتم و شعرها رو میساختم. جوانه زده، جوانه به جوانه زده، بعد سر هم بند بند بند، جوانه زده. عاشق گل و صحرا و جنگل و دریا بود. ایشون موقعی که ما دبستان بودیم، من و برادرم رو ساعت 5:30 صبح بلند کرد با شد باد پاییز، کنیم آماده هر چیز، به پاخیز ای دروگر، به پاخیزم به پاخیز. ببین شد کشت ها زرد، خدا ما را مدد کرد، زهر تخمی که کشتیم زمین صد دانه آورد. اگر که بخوایم از دیدگاه تاریخی آقای یمین شریف رو ببینیم، به نظرم باید ابتدا کودکی ایشون رو دید. یعنی اینکه آقای یمین شریف کودکی کدوم دوران در تاریخ ایران هستن. آقای یمین شریف فرزند دوره پس از مشروطیت هستن. Thank you.
عباس یمینی شریف روز اول خرداد سال 1298 شمسی در محله پامنار تهران به دنیا آمد. اونطور که خود آقای یمینی شریف در خاطراتش میگه، میگه که ما کودکان دو فرهنگی بودیم، یعنی هم مکتب خانه رو دیدیم هم مدرسه های نو رو دیدیم. خانواده پدری اهل مذهب و اهل عبادات و اهل امور اخروی بودن، اما خانواده مادری متجدد بودن و اهل زندگی دنیایی. آثار هر دو اینا در من وجود داره. الان شما خب ما فرهنگ سنتی خودمون رو داشتیم که فرهنگ اسلامی ایرانی بوده، ولی از اون دوره‌ای که آقای یمینی شریف به دنیا میاد تقریبا میتونیم بگیم که 40-50 سال بود که ما با یه پدیده تازه‌ای روبرو شده بودیم تو فرهنگمون که اونم خیزش فرهنگ غرب بوده. از این طرف کارهای پدر میدیدم، تقلید میکردم، حتی از طفولیت روزه می گرفتم، نماز می خوندم، از اون می گفتم و مناجات می کردم ماه رمضان. البته به تدریج کم که می بودم باید سنم بیشتر می شود. از طرف دیگه هرچه در اون زمان شعر و موسیقی بین مردم رایج می شد خونه ما می آمد. از اون طرف می رفتیم مثلا نمازمون میخوندیم، از طرف میمدیم هزار دستان به چمن دوبار آمد به سخن. یکی پرتناقض که بسیاری از بزرگای اون دوره مثل خانم توران میرهادی، مثل یحیی مافی، مثل خانم معصومه سهراب، لیلی ایمن و خیلی های دیگه درگیرش بودن، از اونا به نظر من آدمهایی رو ساخت که دیگه نظیرش کمتر در تاریخ ما پیدا میشه. من هم خیلی زود گذاشتم مدرسه در همون سرای مردی، مدرسه بود به نام مدرسه روسیه. منو 5 ساله بودم خودم داشتم مدرسه. اون موقع دولتی بود؟ بله مدرسه دولتی بود، از مدرسه بود که تازه دولت تأسیس میکرد و اونجا دیگه شرط سنی هم نبود، 17 سالم یه منظر که از اول میشه از من 5 سالم میرفتم که اصلا اون روز اولی که من وارد مدرسه شدم خیلی جالب بود. اتفاقات در مدرسه که وارد میشه خودش هم اینطور میره جلو، تعریف میکرد میره جلو، میبینه یه عده بچه نشستن در کلاسی، میره اونجا میشینه و نمیدونسته سنام متفاوت بوده چون تعداد کافی کلاس نبوده. ناظم مدرسه میاد و همینطور شروع میکنه با خشونت انضباط رو گوشزد کردن و مسائل این تیپی رو که به اصطلاح گربه رو دم حجله کشتن. و پدر من از این نگاه‌های این و از این حالت‌های این خودش رو پنهان می‌کرده پشت شاگرد دیگری از ترس و وحشت. ناظم که او رو می‌بینه فریاد می‌زنه که اون کیه، اون بچه کیه؟ اون بچه حتما یه کاری کرده که این کارو می‌کنه. الخائن و خائف، چرا خودتو پنهان می‌کنی؟ الخائن و خائف. و این جمله همیشه در ذهن پدر من باقی مونده بود. من هیچ وقت این جمله با اون لحن و با اون شدت تحقیرآمیز یادم نمیاد. در روز اول فلک میشه در مدرسه. بعد از اینکه مدتی او رو فلک میکنه، پای او رو باز میکنن و به او میگه که برو در کنار دفتر من واسا تا بیام تکلیفتو معلوم بکنم. پدر من میاد کنار با اون ترس و وحشت کنار این اتاق دخمه مانند او که کنار در کوچه هم بوده میسته و از مدرسه خارج میشه و میره به منزل. وقتی وارد منزل میشه مادرش رو میبینه که برگشته، میگه برای چی برگشتی؟ میگه که در مدرسه من رو فلک کردن. شروع کنه گریه کردن و انتظار داشته که مادرش رو بگیره نوازش بکنه و دلداری بده و باز دو مرتبه دوچار این حالت وحشت میشه که مادرش برعکس خشونت به اونشون میده و او رو تنبیه میکنه و میگه حتما کار خلافی کردی و او رو با لحن بسیار تندی دو مرتبه اینو برمیگردونه میره به مدرسه و تحویل ناظم. ناظم دو مرتبه این رو در اونجا تنبیه میکنه و
او رو در یه اتاقی یا حیاتک حیات کوچکی که مقداری مرغ و خروس نگه می‌داشته او رو در اونجا می‌گذاره و در می‌بنده. و پدر من با یک وحشت عظیمی از این محیط نیمه تاریک سر می‌کنه، یک ساعتی می‌گذاره و یه حال بی‌حالی به او دست میده. بعد در رو باز می‌کنن، براش مستخدمشون غذا آورده بود، یه کوفته با یه کاسه آبش رو آورده بود گذاشت. وقتی مستخدمشون میره، ناظم مدرسه میاد تو و آب کوفته رو سر میکشه، کوفته رو میخوره جلوی او و بعد نونهایی هم که آورده بودن براش میگه این هم برای مرغا، خورد میکنه و میریزه جلوی مرغ و خروس. گریه نکن جان دلم، بچه خوب خوشگلم. در 5 سالگی، در نزدیک 6 سالگی، خانواده پدر من منتقل میکنن خودشون رو، محل اقامتشون رو، به باقی در دربند، به باقی موسوم به کلاه فرنگی در دربند. زندگی در این دهکده کوهستانی او را به طبیعت، حیوانات، گیاهان و مردم ساده روستایی علاقه‌مند کرد. در خانه متاسفانه به خاطر یک نوع تفاوت شدید فرهنگی که بین مادر و پدر وجود داشت، اختلافات شدیدی بود و صحنه‌های تنش‌های بسیار شدیدی پدر من شاهدش بود و همینطور برادر و دو خواهرش، به طوری که بارها به اینها اشاره می‌کرد و متأثر می‌شد از خشونت‌های بسیار شدید. در یکی از این نوبت‌هایی که این خشونت به اوج خودش می‌رسه و ضرب و شتم شدیدی نسبت به مادرش صورت می‌گیره، مادرش خانه رو ترک میکنه. مادر که ترک میکنه، دنیای اینها بسیار سخت‌تر میشه. پدر یک حالت و خلق و خویی داشت که نسبت به بچه‌ها توجه و اعتنایی نداشت. چند ماهی بچه‌ها بدون ابتدایی ترین توجه در خانه خودشون به کار خودشون رسیدگی میکردن. حتی اشاره میکنه که نیازهای اولیه اونها مشکل برطرف میشه، خورد و خوراکشون مشکل برطرف میشه، تا اینکه پدرش زن دیگری اختیار میکنه که متاسفانه او نامادری هم خلق و خوی بسیار تنگی داشته و دوچار یک توهماتی بوده از اینکه این بچه ها شرایطی رو یا پیغام هایی رو از مادر میگیرن یا شرایطی رو برام فراهم میکنن که اینها رو مسموم بکنن. نامادری حامله میشه برای بار اول و باز برای بار دوم و از ترس اینکه این بچه های زن اول بچه ها رو ناراحت بکنن، دائما به این تحریکات ادامه میده و دامن میزنه. این بدگمانی در پدر من، پدر بزرگ من، به یک حالت نامعقول و افراطی در میاد، تا جایی که پدر بزرگ من او رو میبره از خانه بیرون، از دربند به شهر میبره و در شهر رها میکنه. این در 11 سالگی اتفاق میفته. او وقتی که در خیابان ها رها میشه، به دنبال جایی برای زندگی بوده و مراجعه میکنه به قهوه خانه یه بچه بی پناه رو میبینه و او کار میده که شستن ظرف ها و غیره بوده. کس دیگری بهش پیشنهاد میکنه که فروشندگی دورگردی بکنه، او رو دنبال میکنه، با قالیچه ها رو حمل میکرده. مدتی به این صورت میگذره تا اینکه در خانه عمو سر در میاره. بعد از اینکه خبر میرسه که پدرش فوت کرده، در یک حادثه‌ای که معلوم نیست آیا تصادف بوده یا انتخاب خودش بوده، جان خودشو از دست میده با وسیله تفنگی که داشته. اینقدر این دوره سخت و ناراحت کننده بود که پدر من به ندرت دربارش صحبت میکرد و حتی از اون مقدار کمی که صحبت میکرد، در این سنهای بالا هم که صحبت میکرد، متاثر میشد و اغلب من احساس میکردم که عشق در چشمش جمع شده و قدرت بیان اون دوره رو نداره. برای پدر من بسیار سخت بود که در منزل عمو، در زمانی که شاید سالهای قبلترش با بچه های عموی خودش، پسر عموهای خودش بازی میکرد و در یک ساعت قرار داشت، الان به صورت خدمتکاری در اومده در منزل او. در اون شرایط سخت و ناراحت، فکری به سر پدر من میرسه، نامه‌ای مینویسه برای مادرش و از او دعوت میکنه که بیا اینجا، بگذار ما دو مرتبه دور هم جمع بشیم، من در این شرایط سخت هستم. این نامه در ذهن مادرش خیلی مؤثر واقع میشه. او بلند میشه، میاد
تماس‌هایی با هم می‌گیرن، خیلی با یک روش‌هایی که کسی نبینه، عموشون متوجه نشه، با هم دیگه قرار می‌ذارن و یه طرح یک فرار خواهرارم از منزل عمو می‌کشن. همه برمیگردن و میرن به باغ، در باغ رو باز میکنن، بسته بوده اونو به زور باز میکنن، میرن تو و در عمارتی در باغ اونجا ساکن میشن و دو مرتبه این خانواده دو مرتبه دور همدیگه جمع میشه. مادر بزرگ من تعریف میکنه که اینقدر در شرایط تنگ دستی بودن که برای شروع زندگی لوازم اولیه زندگی خودشون رو از همسایه ها قرض میکنن. عمو از این ماجرا که خبردار میشه میاد، مدتی تنش داشتن ولی با عمو حاضر میشن صلح بکنن و عمو بخشی از باغ رو به عنوان طلب خودش برمیداره و بخش دیگری از باغ رو به این ورثه حاضر میشه که در اختیار اونا قرار بده. پدر من 13 سالشه، شروع میکنه به کار کردن، میوه باغ رو جمع کردن، چوبها رو جمع کردن، هیزم فروختن و کارهای این قبیل. مادرش شروع میکنه درس دادن به بچه ها، به دخترهای همسایه ها و به این صورت یه زندگی بسیار محققی رو ادامه میدن. در این شرایط شاید این دوره از خوشترین ایام دوره کودکی و نوجوانی پدر من بوده و آزاد در باغ در میان طبیعتی که دوست داشته و حیواناتی که دوست داشته زندگی میکرده و احساس میکرده که او میتونه تصمیم بگیره و میتونه کاری انجام بده. این زمانی هست که ملاقات با فرخی یزدی صورت میگیره. فرخی یزدی شاعر آزادی خواهی بود که به خاطر شعرهای انتقادی که نسبت به حکومت وقت داشت مورد غضب قرار گرفته بود و به دربند تبعید شده بود. در اونجا به پدر من گفته میشه که فرخی یزدی دنبال جایی برای اقامت میگرده که تحت نظر باشه و در اون محیط بتونه دوران تبعید خودش رو بگذرونه. آن زمان که بنهادم سر به پای آزادی، دست خود ز جان شستم، دست خود ز جان شستم از برای آزادی. میبینه فرخی این کنار دیوار نشسته و یک چمدانی در دستش هست و خیلی مغموم سر یک کپ خاکی نشسته. پدر من خوشحال میشه، در این حال هم متاثر میشه که چرا اینجا نشستی. میره جلو و از اون میگه چرا اینجا نشستی بفرمید. میگه عباس خان من این دفعه پولی ندارم بدم. وضع بسیار بدی داشته، تازه از سفر آلمان هم برگشته بود. پدر من میگه که نه خواهش میکنم شما بیاین، اصلا پول نمیخواد بدیم و او رو دعوت میکنه و فرخی با یه حالت نزاری که شاید برای یک مرد مغرور و سرفرازی که خیلی براش سخت بوده قبول کردن شرایطی که درش قرار گرفته بوده، قبول میکنه و میره و بار دوم برای اون چند ماهی در باغ دربند میمونه. دوستی و آشنایی برقرار و یمینی شریف براش فرخی یه شخصیت مهمی بوده و لب دوخته شد. عمارت کوچکی رو که در طرف دیگر باغ بوده اجاره میکنه، شروع میکنه پرورش مرغ و خروس، شروع میکنه به گلکاری، علاقه بسیار زیادی به گلکاری داشته و شروع میکنه به شعر گفتن. با گلکاری شعر میگفته، یکی از شعرهای معروفی که با گل ناز روبروی اون عمارت کوچکی که اجاره کرده بود نوشته بود، اینو نوشته بود که ای که گویی تا به کی در بند در بندیم ما، تا که آزادی بود در بند در بندیم ما. بعد بیتی گفته بود، بیت بعدش این ارتقاء ما میسر می شود با سوختن، که برای مثل دوم دو تا مثل گفته بود. همینطور اینو داشت می کاشت به صورت خط. به منم گفت عباس خان، عباس خان باقی میدم کدومی که از این مصرع ها خوبه. گفتیم ارتقاء ما میسر می شود با سوختن، بعدش بگیم مای سوز مجمل گیتی چو اسفندی ما بهتره، یا برفراز مجمل گیتی چه اسفن میگم. من گفتم آقا من در برابر شما چی بگم؟ گفت نه تو ذوقت بد نیست، بگو به عقیده من برفراز مجمل گیتی اسفن که میپره بالا وقتی تو آتش میسوزه خیلی اون بالا نمیمونه، اما تو خود منقل آتش میسوزه. بعد پسندید و اینو گذاشت که حالا تو دیوانش هم همین. دوستانش که فهمیدن آمدن اونجا میامدن به دیدنش و بعد هم چون هیچ گونه درآمدی نداشت، این دوستانش که
یکیشون عباس مسعودی مدیر اطلاعات بود و چند نفر دیگه. اینا با هم دیگه قرار گذاشتن که هر ماه یه مقدار پول بذارن رو هم دیگه بدن به فروخی، فروخی زندگی کنن و من میرفتم این پولا رو واسش جمع کردم میآوردم ایشون. دلم از این خرابی ها نبود خوش زان که میدانم خرابی چون که از حد بگذرد آباد میگردد. فرخی شخصیت قوی و قدرتمندی داشت و شعرهایی که میگفت خیلی میل داشت که این شعرها منتشر بشه، ولی در اون موقع روزنامه او توقیف شده بود. فکری به نظرش رسیده بود، یه داوود خانی بود که بسیار خوب آواز میخوند، صدای رسایی داشت. موقعی که آواز میخوند اصلا پرندگان ساکت میشدن. او رو استخدام کرده بود که شعرهایی که فرخی میگه بر فراز یه تخت سنگی که مشرف بود به دره دربند آواز بخونه. بخصوص خوشش میامد زمانی که شلوغ میشد، مردم گاهی میوادن برای تفریح و کوهنوردی اینها رو بخونه. منتها مشکل این بود که داوود خان سواد نداشت و برای همین از عباس 14 ساله من سنم زیاد نبود ولی سوادم خوب بود. به من شعرهاش میداد، میگفت برای این آواز خون بخون. تا که آزادی بود من شعرها رو مصرع به مصرع براش میکنم. اونم با استاهای بلند صداشون میدام توی کوه و کمر دربند صداش چندین بار توی کوه میپیچیم و همیشه هم دور برای باقی ما یه عده اشخاص میدم به نام مفتش و محاصر کردن باقی ما که همیشه ببینیم کجا میره کجا میاد و زیر نظرش داشتن و از همونجا هم او رو بردنش به زندان و دیگه هم در نیمت و در همون زندان از اون رفت. در 13 سالگی به دنبال درگذشت پدر دوباره به مدرسه بازگشت و تحصیلات خود را در دانشسرای مقدماتی دنبال کرد و در آنجا بود که با دیدن کتاب‌هایی به زبان‌های انگلیسی و عربی برای کودکان با تصاویر زیبا و کلام موزون آتشی در درونش برافروخته شد و شعله کشید. برای اولین بار بود که با لحن شاد، با لحن بچه‌ها یک مطالبی رو دارن مطرح می‌کنن که با این گذشته و با این بچگی بسیار سختی که پدر من داشته خیلی متفاوت بوده. ایشون نذاشت که اون زجرها و ناراحتهایی که دوره بچگی کشیده بود اثر منفی براش داشته باشه. اگر اثر منفی داشته بود ایشون همیشه یک حالت خشمگینی، ناراحتی و افسردگی داشت. ولی ایشون به راه دیگری رفت، در ذهن خودش اون مسائل و آرزوهایی که از بچگی داشت اینو به صورت کتاب و به صورت شعر در آورد. در دانشسرای مقدماتی با رفتن به کتابخانه دانشسرا و دیدن کتابهایی که به زبانهای دیگر برای بچه‌ها نوشته شده بود و مجلاتی که به زبانهای انگلیسی، عربی دیدم در اونجا برای بچه‌ها بود، متوجه شدم که برای بچه‌ها بایستی کارهای خاصی کرد. ادبیات کودکان، ادبیات خاصی. بارم میاد شد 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 جوی ها شده پل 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 آب میکنه گل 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 سیل میکنه گل گل گل. هنوز برای بچه ها هیچ چیزی چاپ نشده بود. بنی احمد و آقای امنی شریف یه دفترچه های کوچیکی در این قطر تهیه کرده بودن. شعراش آقای امنی شریف میگفت، نمیدونم مطلبش هم آقای بنی احمد میگفت. این مجله بازی کودکانه در قطع بسیار کوچکی چاپ میشده، تقریبا حدود 4 سانت 5 سانت در 4-5 سانت و این مجله
یواش یواش رشد و نمو میکنه، کاغذهای کاهی با چاپ تک رنگ و شعرهای اولین شعرهای پدر من در اونجا چاپ میشه. و مجله سخن در سال 22 شعر من چاپ کرد و اون بنی احمد که گفتم معلم من بود، اون هم گفت من باید یه مجله رو امتیازش بگیرم این شعرها رو توش چاپ بکنم، حیف اینا چاپ نشه. رفتیم آقای دکتر صدیق هم در اون زمان وزیر آموزش پرورش بود که مخلی من از فرهنگ، رفتیم پرشو گفتیم، من رفتم گفتم که ما میخواییم یک مجله برای بچه ها منتشر کنیم، گفت بسیار خوبه، کار بسیار عالیه، حالا چه کمکی از من میخواییم؟ گفتیم که امتیاز بدیم. من سنم مقتضی نبود، سنم چون باید 30 سال اون موقع، ولی بنی احمد سنش مقتضی بود و امتیاز رو دادن، ما هم سردبیری شدیم. ترم 1324 است و مصادف است با سرود ای ایران، یک نهضتی در سرودسازی، تصنیفسازی، شعرگویی در مجلات مختلف به پا شده و یه شور و حالی به وجود آورده که پدر منم جذب این حالت میشه و به خصوص شروع میکنه شعر گفتن برای بچه ها. اولین کتابم به نام آواز فرشتگان یا شعرهای کودکان، این رو در سال 1324 منتشر کردم. کم کم شعرهای من وارد کتابهای دبستانی سراسر کشور شد که تا حالا هنوز ادامه دارم. حضور یمین شریف در کتابهای درسی در آموزش پرورش تأثیرگذار بود برای جامعه ایرانی که ادبیات کودک رو به رسمیت بشناسند. من یار مهربانم، دانا و زبانم، خوش بیانم، گویم سخن فراوان هرچند بی زبانم. باورم بر اینه که یمینی شریف کاری رو کرد که تأثیرش رو روی آیندگان گذاشت. سلام مهربان ایران، اسم من شادی است، من اخر شانخای هستم، من دانشجوی گروه زبان و ادبیات فارسی هستم، خیلی خوشحالم که شما رو میبینم. من یار مهربانم دانا و خوشبیانم، گویم سخن فراوان با آنکه بی زبانم پند از دهم فراوان، من یار پندانم، من دوستی هنرمند، با سود و بی زیانم، از من نباش غافل، من یار مهربانم. نام شاعر اسمش مزیر هست، عباسی یمینی شریف. من به گوش خودم شنیدم، به من گفتن بیچاره شعر بلد نیست بگه، حالا برای بچه ها میگه تا برای بزرگا یاد بگیره. نمیتونستن بفهمم که بچه هم شعر میخواد، شاعر مخصوص خودشو میخواد، به زبان او شعر بگه و ساده بگه. من یک کشتی میسازم در آبش میندازم، من ناخدای آنم، کسانی که شروع کننده بودن مسئله اساسی براشون فقط اون جوهر ادبی نبود، بلکه زیست و زندگی کودک مثل بیماری و بهداشتش هم اولویت داشت. این فرد یک تنه بلند شده، هیچ منبع مطالعاتی هم نداشته، الگوی پیش از خودش هم نداشته، شروع کرده شعر گفتن. اگر گفته آی بچه جان تو یک کوچه سنگ نپران، میشه گفت ای بابا چرا بچه ها رو تو مستقیم خطاب قرار دادی، نصیحت کردی، درست نیست؟ میشه گفت که در روزگار یمینی شریف نصیحت کردن جزء فرهنگ عمومی و قابل قبول مردم بوده. تازه یمینی شریف اومده آی بچه جان گفته اولش، یعنی آورده تعدیلش کرده، تلطیفش کرده و شعر رو گفت. ما تو بچه های روستایی یکی از تفریحات خبیثانه و وحشیمون پرت کردن سنگ بود، سنگ زدن به در و دیوار و
گوسفند رو میزدیم، چشم الاغ یارو رو کور میکردیم، سنگ تو سر هم میزدیم. روزی حداقل بدون اغراق یکی دو تا سر ما شکسته داشتیم. و این شعر وقتی که ما میخوندیم، آهای آهای بچه جان توی کوچه سنگ مفرن سنگ میزنی سر میشکنه، گفتم این کجاست که روستای ما رو دیده تعریف میکنه. زاغی پر صدای من، زیر سر بلای من، هر جا بابام قر میکنه قر میکنه قر میکنه. من ایشون رو یک بنیانگذار و یک کسی میبینم که راه رو برای انواع ابتکارها، انواع تفکرها باز کرد. راهی رو باز کرده که من هر جا میرم احساس میکنم که پیچ و خم این راه رو اول اون با قلم پاش باز کرد، با تحمل و سختی باز کرد تا تونستن مردم ادبیات کودکان و شعر کودکان رو امروز به رسمیت بشناسن. ممکنه ما بگیم که در یه دوره‌ای یه کسایی مثل آقای کیانوش و پروین دولت‌آبادی هم پیدا شدن، در حقیقت آقای کیانوش روی شانه های کسانی مثل یمینی شریف ایستاد تا تونست اون شعرها رو بگه. اینا در واقع دنباله این حرکت اولیه‌ای بود که آقای یمینی شریف در واقع در شکل دادنش بسیار مؤثر کار کرد. دنیا دارد تماشا، بردی بهشت از سبزه زیبا میگرد از صحرا، خرداد آید پی آپی میوه های گوگرها. پیشگامان همیشه پیشقراولان هستن، بیشترم صدمه میبینن. کتاب های آقای یمینی شریف گاهی وقتا مورد انتقادهای خیلی شدید قرار می گرفتن، نقدهایی نوشته می شد. شورا بالاخره یه گروه ارزش گذار هست. من افرادی رو می شناسم که در اون زمان رو این کتاب ارزش گذاری کردن و الان پس از 30 سال و 40 سال می گویند که نباید این کار رو در اون زمان می کردن و این چنین نبوده است. ولی به هر حال انسان در بستر زمان تصمیم می گیره. بنابراین آقای یمینی شریف آمدن به هیئت مدیره، مثل همیشه خیلی با محبت، بعد یه دونه نامه گذاشتن جلوی ما که خیلی نامه تند بود. بالاخره زمان گذشت و جلسه کم کم آرام شد و ما گفتیم که بابا ما که اولا عضو گروه های بررسی نبودیم، در ثانی پس معنی دموکراسی چیه؟ باید بگذاریم هر کس بیان کنه اندیشه‌اش رو، شما نباید نگران بشه اینا. و یادم هست چه وقتی می‌خواستن برن گریه کردن و گفتن چه کار کنم که شما رو اینقدر دوست دارم. دهه 1340 بعد از 20 سال پدر من فعالیت‌های ادبی و کارهای شعر رو برای بچه‌ها رو ادامه داده، نسل جدیدی وارد ادبیات ایران میشه. مصادف میشه با یک دوره بسیار پرشور و اعتراض در جامعه، و این اعتراض و مکاتب مختلف فکری تأثیر خودش رو در انواع و اقسام رشته‌های هنری، ادبی و از جمله ادبیات کودک می‌گذاره. یک مکتب فکری تقریباً منحصر میشه به پدر من و شاید چند نفر دیگری که در این باب شعر می‌گفتن که دنیای کودکان می‌بایست مصون و محفوظ بمونه از این تأثیرات سیاسی و اعتراضی در جامعه. مکتب دیگری که شعر گرفته بود اینه که باید بچه‌ها رو وارد این مسائل کرد. گاهی تندروی‌هایی بود که حتی بچه‌ها رو از همدیگه تفکیک می‌کرد. کتاب‌ها و نوشته‌هایی داریم که بچه‌ها رو تقسیم می‌کنه به گروه‌های مختلف. پدر من با این روش مخالف بود، ولی در این حال معتقد بود که بچگی دوران استثنایی و فرصت کمی است که انسان در ابتدای زندگی خودش داره برای اینکه خوبی‌ها، زیبایی‌ها و صفات اولیه و عواطف و پایه‌گذاری عاطفی و اولیه او در این دوران بشه، و این رو باید پاس داشت و سعی کرد که تا
تمرکز رو روی این مفاهیم گذاشت. تاریخ در طول حرکت خودش مقداری این مطالب رو روشن میکنه و این بحث‌ها در دوره‌های بعدی در تاریخ ایران تعدیل میشه. یمین شریف از اونهایی بود که دنیای بچه‌ها رو رنگین و آهنگین میخواست. عقیده بر اینش بود که برای بچه‌ها که به شعر علاقمند بشن باید شعر آهنگین باشه. شعر مخاطبش بچه‌ها باشه. آن بیرون میاد دود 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 جلو برو جلو برو بس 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 حالا بیا یواش یواش بس بس. واژگان یمینی شریف در اشعارش اینقدر ساده است که مثل یک کودکه، ولی در این حال بار عاطفی و احساسیش خیلی بالاست و در ضمن معماری کلام رو میشناخت. ای استاد آهنگر، تو هستی از من خوشتر، چکش داری پنج شش داری گی نیکو بی با آنها آثار یمین شریف ارزش کار و مفید بودن به حال دیگران مورد تأکید است. او به زبان کودکانه و شیرین و گاهی با طنز مشاغل مختلف را شرح می‌دهد و می‌ستاید. آسیا، استاد آهنگر، مورچه پرکار، دختران هنرمند و پسران مددکار همه و همه به مانند دیب چون مفیدن جملگی موسفیدن و به این طریق در ذهن تأثیر پذیر کودکان بعض عشق و علاقه و حرمت کار و قدردانی از زحمتشان را می کنید. ما بچه ها آهنگریم، چکش زنیم، با هنریم، چه پسریم، چه دختریم، کار که داریم، خوشحال تریم. گردن کودکان چندین نسل ما حق زبان باز کردن به زبان صاف کودکانه را دارد، حق این که زبان بچه ها از زبان بزرگترها جداست و آنها می توانند تصورات ماورای تخیل خود را با ساده ترین کلمات به رنگین ترین صورت ها تصویر کنند. من که به این قشنگیم با پر و بال رنگیم یک خروس جنگیم ببین ببین تاک سرم ببین ببین بال پرم این قد و بالا و برم قوقلی قوقلی قوقلی. یکی از کارهای خیلی خوب آقای یمین شریف تعیین الفبا بود. ما برای تدریس زبان فارسی الفبا نداشتیم. من یه مدت یک مکتب خانه رفتم، الف دو زبر ان و دو زیر ان و دو زیر شون و فلان اینا همش از بازی های عربی. آقای یمین شریف به اتفاق یک دو تا از دوستانشون کتاب کلاس اول برای بچه ها نوشتن. الف ب ب ت س جیم چ، الف ب ب ت س جیم چ، یک گل کاشتم در باغچه. همچنین مؤلف اولین کتاب سراسری کلاس اول ابتدایی، مؤسس دبستان‌های روش نو و از پایه‌گذاران شورای کتاب کودک بود. تمام کسانی که علاقمند بودند به پیشرفت بچه‌های ایران در مدرسه فرهاد جمع شدند و آقای یمین شریف یکی از بنیانگذاران شورا بودند و اونجا تصمیم گرفتند که یک چنین سازمانی رو به وجود بیارن. خانم میرهادی شکست نفسی کردند. تفکر تشکیل شورای کتاب کودک از این خانم سرچشمه گرفت. بعد همه ما رو دعوت کرد بیایید و با هم کمک کنیم چنین مؤسسه‌ای رو به وجود بیارین.
ما دیدیم که مثلا احتیاج داریم که جا نداریم. تا اینکه همین ساختمان طبقه اولو من و خانومم و گمینی شریف و خانومشون و آقای خانوم میرهادی و خانوم انصاری رو هم دیگه گذاشتیم به یک نسبت سهمی اینجا رو خریدیم که بعد آقای گمینی شریف سهمش رو اعطا کردن به شورای کتاب. یه دفعه برای ثبت شورای کتاب و کودک هممون جمع کردم رفتیم تو وزارت کشور. اونجا گفته بودم پیش پای سرمون رفتن حرف زدن گفتن این هم خارج از کشور هستن که شورای کتاب و کودک اداره میکنه. چیزی که عباس اون روز این نجات داد و گفته بودن که شما درآمدتون از کجاست و اونجا گفت مخارجش من میدم، من مغازه دارم، خونه دارم، انتشاراتی دارم و همه من میشناسن، مخارجش میخوام من برای شما بنویسم که هر چه خرج اونجا میشه من میدم، با شما میام میریم تو محضر اونجا و اینو رسما می نویسم و امضا می کنم. حتما با خانم مقدمی که خانم آقای همیشه بود با ایشون هم حتما مصاحبه دارید. ایشون خانواده فرهنگی هستند، از خانواده های فرهنگی مشهور هستن. ایشون اون موقع رئیس فرهنگ شهر ری بود. خانومی اونجا بود که گویا نظر داشت یا انتظار داشت که یمینی شریف از اون برای همسری تقاضا کند. به یکی از دوستان ما گفته بود که ایشون زن داره و دو بچه داره. این به گوش پدر من رسید. وقتی که یمین آمد پدرم خیلی بهش احترام گذاشت، بوسیدش و گفت آقای یمین شریف میشه من و شما بریم در میدان بهارستان، چون منزل ما در نظامیه میدان بهارستان بود. گفت ببین این تقصیر من بوده که از شما نپرسیدم، شنیدم شما دوتا فرزند دارید. یمین بدون این که ناراحت بشه و بدون این که از خودش دفاع کنه و بدون این که تکذیب کنه این موضوع رو گفت بله درست گفتم، من دو فرزند دارم. پدر من دیگه می‌بینید هیچ چیز نمیتونه بگه، میگه که آقای مقدمی میخواید که شما دو فرزند منو ببینید؟ میگه حتما. میگه بفرمایید. میاره تمام خیابان شاه‌آباد و میاد به چهارراه مخبر دوله، اونجا کتابخانه‌ای بود به نام کتابخانه ابن سینا. دو کتاب یمین که چاپ کرده بود قبل از ازدواج در اونجا بود. وقتی رفت دو کتاب رو برداشت، گفت این دو فرزند من. من فقط باید اینو بگم جزو خوشبخت‌ترین زنهای دنیا هستم، چون همسری مثل یمینی شریف داشتم. مردی به تمام معنا پرگذشت، سعه صدر، مهربان، همه چیز و در ضمن عاشق بچه ها. سال 1333 به همه وزارتخونه ها بورس میدادن، من را فرستادن برای مطالعه کتاب های کودکان. من هم اومدم امریکا. در سالهای بعد تخصص خود را در رشته آموزش ابتدایی کودکان در دانشگاه کلمبیا تکمیل کرد. early childhood education تحصیل کردم و ضمناً کورس هایی هم در literature for children گرفتم در دانشگاه کلمبیا و اونجا هم یه مقداری در مورد کتاب بچه ها مطالعه کردم. برگشتم وقتی که برگشتم این مجله کهانه بچه ها رو که مدیر شدم، این اصولی که در ادبیات کودکان در اینجا خونده بودم این اصول رو سعی کردم که مراعات بکنم، یعنی از لحاظ کلمات و سن، تناسب کلمات، کاربرد کلمات با سن، با سن بچه ها و یک نواخت بودن مجله و از لحاظ سبک نگارش تیراژ کهان بچه ها یه وقت شد دو برابر خود کهان و ما سعی کردیم هم جالب باشم ارزان. چیز دیگه ای که
زندگی من خیلی تأثیر گذاشت و من بسیار بسیار مدیون این مسئله هستم. کیهان بچه ها بود. کیهان بچه ها نمیدونید چه کرد با من. این کیهان بچه ها اولین چیزی هم که از من چاپ شد و من به هر حال تونستم بگم که من توی یک مجله اینا رفتم، کیهان بچه ها بود که بچه ها براش چیز میفرستادن. آقای دکتر مصباح زنی میگفت بابا خیلی برای ما ضرر داره، بگیم به اونجا کسی که کیهان بچه ها رو بخونه دیگه نمیره اطلاعات بخونه. کیهان این خرج تبلیغات شما قبول میکنید. در حال این مجله رو من تا یک سال انقلاب هم سال 1358 مدیرش بودم. زمان وزارت مرحوم دکتر مهران که وزیر با تدبیری بود، اون اومد یک اعلانی داد اردیبهشت سال 1334 کسانی که مایل هستند تأسیس مدرسه بکنن و دارای این شرایط هستن بیان تقاضای امتیاز بکنن از وزارت آموزش پرورش و تقاضاشون مورد تأیید شورای عالی آموزش پرورش قرار بگیره، به اینا اجازه مدرسه بدن. دهه 1320 و دهه اوج فعالیت‌های ادبی و شعر پدر من هست. دهه 1330 علاوه بر کارهای شعر و ادبیات و نویسندگی برای روزنامه‌ها و مجلات، مدرسه داری رو هم پدر من شروع می‌کنه. خونه‌ای که اجاره کردیم زیرزمین داشت، دو تا به حالت انباری بود. یکیشو ما برای کار نجاری بچه‌ها، کار دستی بچه‌ها گذاشتیم و یکی دیگر ما شبا اون تو می‌خوابیدیم. و تمام وسایل خانمون، تمام اینا رو گذاشتیم تو دو تا دفتر درست کردیم. و خودمون چیز دادیم و شب اونجا اون با بچه‌ها اونجا می‌خوابیدیم و صبح سحر بلند می‌شدیم و هیچ کس نمی‌دونست که ما کجا زندگی می‌کنیم. هر روز شاد و خندان من می‌روم دبستان، در کوچه‌ها ندارم هیچ کاری به این و آن، از راهی می‌روم که بابا گفته و مامان. بعد از دو سال یه مدرسه اضافه کردیم که به نام مدرسه دخترانه امتیاز گرفتیم و من دخترانه رو اداره کردم و ایشون پسرانه رو. در مدرسه دخترانه باغ دکتر سجادی رو گرفته دیم، خیلی امتیاز داشت برای اینکه دوره تابستانی داشته باشیم. تمام اون مشکلاتی که این نسل و نسل‌های بعد از اون حتی باهاش درگیر بودن در چنین جامعه‌هایی سبب شد که فاصله بین آرمان و واقعیت خیلی زیاد باشه. یعنی اگر که قرار بود آقای یمینی شریف فقط در یک عرصه کار کنه، همونطوری که یه اروپایی یا آمریکایی این کار رو در بستر فرهنگی خودش کرد، ما اونجا اون وقت با آدمهایی در ابعاد غول روبرو بودیم. مدرسه روش نو یک مدرسه تجربی بود که در اون ادبیات کودکان نقش بسیار مهمی داشت. خود من اولین دوره‌ای که تدریس کردم در حوزه کتابداری کودک 1342 در مدرسه ایشون بود که در اون زمان خیابان ثریا و سمیه فعلی قرار داشت. یه مدرسه بسیار بزرگ ساختیم، در حدود 48 کلاس داشتیم و در حدود 12 ماشین داشتیم. خیلی مورد توجه قرار گرفت. این مدرسه رو خیلی به زحمت ساخت، هم خودش به زحمت افتاد هم خانومش، ولی ساختمان ساخت برای بچه ها، برای مدرسه. این ساختمان هم اکنون مدرسه است، برای سالهای طولانی هم مدرسه خواهد بود. ۱۳۶ باشگاه بچه ها رو تأسیس کردم و کار من بود همه اش کار بچه ها. از ساعت 4 بعد از ظهر باشگاه بچه‌ها شروع میشه تا ساعت 9 شب و بعد برنامه خیمه شب بازی داشتیم. خود مرحوم دکتر یه چیز پیس اون مینوشت هر شب، چون هر روز ما خیمه شب بازی داشتیم و نمیتونیم تکرار کنیم. دلیلش هم که بچه‌ها بچه‌ای بودن که عضو اونجا بودن و شبا میومدن، دیگه یه برنامه رو نمیتونستن دو دفعه ببینن. و خود من
کسانی بودم که دخمه شب بازی میکردم شب. پادشاه ها، مگر کسی هم جرأت میکند که سیبهای طلای شما را بچیند؟ همه مردم میدانند که شما چقدر به این سیبها علاقه دارید. من نمیدونستم چند تا شغل دارم. در واقع یک سرآغازی شد برای اینکه بازی هم جای خودش رو تو تعلیم تربیت بچه ها پیدا کنه. منم نهال باغ زندگانی، منم سر و پاش و شادمانی، منم که از دید و رنگ مامه میپرد همچون به رست سرگیرت جوانی. نه شعرهای کتابی درسی، نه شعرهای مجلدات کیهان بچه ها، نه اون باشگاه، هیچ کدومش از مسیر مستقیم و خیلی خشک آموزشی نمیگذره. من رفتم در رادیو، رفتم تقاضا کردم که آقای پیرنیا رو ببینم. گفتن آقای پیرنیا در گلهاست. گلهای رنگارنگ، برنامه شماره 250. گمان از تشنگی بردم که دریا تا کمر باشد، چو پایانم برفت اکنون بدانستم که دریایی. من نشستم و آقای پیرنیا تشریف آوردن. به قدر این مرد متواضع بود و من بهشون گفتم که ما میخوام یه باشگاه که اولین باشگاه بچه هاست شما حمایت کنید و فرزند شما که برنامه کودک رو اجرا میکنه ایشون بیاد اونجا. گفت با کمال افتخار. بله بله، این مارش آیداست، ساخته جوزف وردی ایتالیایی. این اولین آرم برنامه کودکه. بله، حدود سال 34. بازم نوشتن که بچه شخصیت داره، باید به این شخصیت احترام گذاشت و به بچه اهمیت دار. همونجور که بزرگترها تخصیص لازم دارن، باشگاه لازم دارن، بچه هم لازم دارن. با بچه باید با مهربونی و زبون خوش رفتار کرد. در این باشگاه از پریروز برای بچه ها باز شده. من از طرف همه بچه های ایران تشکر میکنم. چون آب پاری پاری، چشمک بزن ستاری، کردی دلی مرا شاتابان شدی دوباره، دیدی که دارم من دوست، کردی به من اشاره، چشمک بزن ستاری. سینا بینا بچه بود میومد برنامه. بله، دخترای الوندی برنامه جوردن. آقای الوندی بدون این که حقوق چیزی بگیر از ما یا اجرتی چیزی باشه، مرتب میومد برنامه بر بچه ها اجرا میکرد و خیلی علاقه من بودن به این کار. آقای صبحی مهتدی اولا عاشق بچه ها بود و کارش بود و بسیار مرد محترم و باسوادی بود و بدون این که چش داشتیم که حتی ما یه بوفه داشتیم که نوشابه و اینا گذاشته بودیم و ساندویچ کوچیکی بذاشتیم که اگر بچه ها گرسنه‌شون بشه بگیرن، آقای چیز پول میداد. کسی که در زندگی به شما کمکی میکنه، محبتی میکنه، رعفتی به خرج میده نباید فراموش کنید. آقای پیرنیا خودش شب میومد اونجا و چند تا از این خواننده ها اینا را میآورد با خودش، میمدن اونجا میشستن و لذت میبردن از این برنامه‌ای که ما داشتیم. جناب یمینی شریف، آگاهانه به سادگی منظورشون رو برای نوآموزان، برای دانشجویان بیان میکردن و به دل دانشجویان هم میشست. یکی از موارد درسی که نمره میگرفتن سرود بود و سرود در دبستان ها رایج بود، باید یاد میگرفتن. اصلا سرود جز دروس رسمی وزارت آموزش پرورش اون زمان بودش. توی محیط مدرسه خانوم نماد اقتدار بودن و آقای یمینی شریف نماد لطف و مهرورزی. گفتن که هیچ میدونی قشنگترین و زیباترین لحظه که
خیلی به طور سمبولیک خیلی بهشتیه، خیلی قشنگه، خیلی گرم کننده است. چی بوده برای من؟ گفت زمانی که قدم میزنی با یک بچه و حرف میزنی، گوش میدی، دنیاشو میفهمی، در دنیای او بی اینکه زور بزنی در حقیقت بچه میشی با او، بچه درونت با او داره ارتباط میگیره، با دانسته های روانشناسی و داستان اینا آزاد میشه این بچه درون، بچه درون اون آدم هم آزاد میشه. گفت لحظه یه که آروم میبینی دست کوچیکش آورده جلوه با دست تو گرفته و این دست کوچیکش رو دست میگه اینجا گرمای هستی و چیز قشنگترین لحظه زندگی من. او خیلی خوب و دانا، خیلی مواجه به ما نقاشیم رو ایشون تشویق کردن و واقعا راه آینده من روشن شد و من بلافاصله بعد از دیپلمم پی نقاشیم رو گرفتم و جلو رفتم. حتی کارهای من خرید از من و من اینو هرگز یادم نمیره که با چه ذوق و شوقی من رفتم بقیه وسایل نقاشی رو خریدم. انسان‌هایی که با عشق زندگی میکنن و عشق مداخله مستقیم در کارشون داره، نتیجهش میشه جناب یمینی شریف. اهل جنجال و هیاهو و تجارت و مجارت اینا نبود، اهل همین بودم که شدم، اهل این بودم که بنویسم و اهل این بودم که درس بدم. همین حیف زود مرد بشم. به نظرم 75 سالش بود اینا. 70 من گلشناسی ماهرم، در باغ‌ها گل پرورم، دانش به باغ اندوختم، بسیار چیز آموختم، اکنون من از دانش پرم، در گلشناسی دکترم، روز از پی گل‌ها روم، هر جا گل است اونجا روم، هر گل که باشد دلپسند، خوش رنگ و بو، پرشهد و قند، پر می گشایم سوی آن، پا می گذارم روی آن، لب بر لبانش می کشم، شهد از دهانش می کشم، زان پس به کندو می روم، با شهد خوشبو می روم، می آورم آن را عمل، می سازمش موم و عسل، با کوشش و با کار من آسان شود دشوار من، یک دم اگر بازی کنه، یک دم عسل سازی کنه. عباس یمینی شریف نمیشه خط زد، این خیلی مهمه، اصلا نمیشه خط زد، یعنی اینقدر این حضور، این مثلا شفاف و درست و توی قلب و روح این فرهنگ ما نشسته. تصور میکنم که نام نامی زنده یاد عباس یمینی شریف در کنار دیگر بزرگانی که در طول 100 سال اخیر در حوزه آموزش، فرهنگ و ادبیات کودکان در عرصات گوناگون کار کردن باقی خواهد ماند. شخصیت های همچون میرزا حسن رشدیه که نسل اول این بزرگان به شمار میاد، بعد جبار باغچبان و بعد خود زنده یاد عباس یمینی شریف، این سه تن در سه تاریخ و موازی هم دست به کارهای بسیار بنیادی در حوزه کودکان و آموزش و ادبیات زدن و من هیچ کلامی رو درباره زنده یاد عباس یمینی شریف از گفته دکتر احسان یارشاطر
شناسانده تر نمی بینم که گفت عالم کودکان عالم دیگری است. منطق بزرگ ها هنوز آن را مهار نکرده است و در آن آزادی هایی هست که ما آنها را از دست داده ایم. افراد نادری می توانند به آن عالم برگردند و با کودکان دمساز شوند و به زبان خودشان برای آنها شعر بگویند و قصه بنویسند. یمینی شریف سرآمد آنان است. شد ابر و پار پار چشمت بزن ستاره کردی دل مرا شاد آباد شدی دوباره در شب چرا هراهی در شب چرا هراهی روشن با مثل ماهی روشن با مثل ماهی آبین دو قشنگی الماس تاج شاهی الماس تاج شاهی بابا چه خوش نمایی زیبا و خوش نگاهی شد ابر و پارا پارا Sit on the